الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وعلیکم السلام الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. خوب هستید همه شما؟ بله ما خوب هستیم. بله انشاءالله ما خوب خوب باشید. هستیم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها آنها خوب هستند. خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند ممنون. شما چه کار میکنی؟ کائنات فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ سلام آقا. بله خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوبند. شما الان چه کار میکنی؟ الان من با شما صحبت میکنم. شام نخوردی شما؟ الان نخوردم. شام چه؟ شما غذا میپزی؟ بله من غذا میپزم. شما بفرمایید پایتخت هند کجاست؟ پایتخت هند دهلی است. بله. خانه شما کجاست؟ خانه من در لکھنؤ است. بله. شما اهل کجا هستی؟ من اهل جانپور هستم. بله. در اتاق مطالعه شما چه چیز وجود دارد؟ در اتاق مطالعه من قفسه کتاب، میز، ریانه اور نوشت رایانه. بله. نوشت افزار وغیرہ وجود دارد. خیلی خوب. آقای مطهر حسین سلام، شما خوب هستید؟ علیکم السلام آقا. بله من خوبم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوبند. خانواده شما؟ آنها هم خوب هستند. بله بفرمایید. زندگی خوش بله. می‌گذرد. خانه شما کجاست؟ خانه من گورکپور هست. در گورکپور است. خانه من در در گورکپور است. خانه برادر شما. شب شما بخیر. منم خوب هستم. آقای مطهر خانه برادر شما در کدام شهر است؟ خانه برادر من در شهر گورکپور است. احسن. شام نخوردی شما؟ نه الان شام نخوردم. در بله آشپزخانه شما چه چیز وجود دارد؟ در آشپزخانه من یخچال، اجاگاز، ظروف وجود دارد. خانه شما چند طبقه است؟ خانه من یک طبقه است. بله. نشاط فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ بله سلام آقا. الحمدلله. شما خوبید؟ منم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشالله وقت خوبی داشته باشید. انشالله. ممنون. شما در آشپزخانه چه کار میکنی؟ من در آشپزخانه غذا میپزم. در اتاق خواب چه کار میکنی؟ در اتاق خواب من خوابم و میخوابم. بله. اسم بزرگترین میخوابم و درس میخوانم. بله. اسم بزرگترین فرزند شما چیست؟ اسم بزرگترین فرزند شما چیست؟ الان من فرزند ندارم. اشکالی ندارد. اسم بله. انشاءالله که داشته باید. ازدواج کردی شما؟ بله. شما ازدواج کردی؟ بله. بله انشاءالله که بله. اسم همسر شما چیست؟ انشاءالله که خدا به شما اسم همسرم سید عباس حسن رضوی است. سید عباس حسن رضوی. ایشون اهل کجاست؟ ایشون اهل هند است. احسن. خیلی خوب. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. انشالله. ممنون. خوب. سکینه سید سلام، شما خوب هستید؟ سلام من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ خانواده شما چه خبر است؟ آنها هم خوب هستند. شما بفرمایید پایتخت ایران کجاست؟ پایتخت ایران تهران است. مدرسه شما چه چیز دارد؟ مدرسه من اتاق دارد. کتابخانه دارد، اتاق مطالعه دارد، سالن مطالعه، سالن پذیرائی دارد.
خوب، شما بفرمایید خانه شما چند طبقه است؟ خانه من 3 طبقه است. شما فرزند چندم خانواده هستید؟ من فرزند دوم خانواده هستم. دوم خانواده هستم. خب شما بفرمایید اسم بزرگترین فرد شما یا نفر شما در خانه چیست؟ اسم کیا کہا آگا؟ الان میگم. اسم بزرگ ترین نفر خانه چیست؟ اسم بزرگترین نفر خانه من خادم است. بله؟ اسم بزرگترین نفر خانه شما چیست؟ اسم بزرگترین نفر خانه من فرحت است. نه دیگه، پدر شما نیست؟ بزرگترین نفر خانه شما پدر شما است. اسم بزرگترین نفر خانه من مثلا بله، میں یہاں پہ اولاد نہیں پوچھا یا فرزند خانے نہیں پوچھا، نفر خانے پوچھا. نفر یعنی شخص. آپ کے گھر میں سب سے بڑا فرد کون ہے؟ لیکن اگر یہیں پہ یہاں ہوتا اسم بزرگترین فرزند خانے شما چیز، آپ کے گھر میں سب سے بڑی اولاد کا نام کیا ہے، تب ایسا ہوتا نفر. اس میں بزرگترین نفر خانه شما چیست؟ یعنی جو گھر میں فرد سب سے بڑا ہے. خوب، شما بفرمایید شما اتاق شما چه چیز دارد؟ اتاق من تخت، کمود، صندلی، میز دارد. شما در اتاق مطالعه چه کار میکنی؟ من در اتاق مطالعه میکنم. خوب، آقای سید محمد کاظم مهدی سلام، شما خوب هستید؟ آقای سید محمد کاظم مهدی سلام، خوب هستی شما؟ منم خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. شما در حمام چه کار میکنی؟ من در حمام دوش میگیرم. شما تابلو پاک میکنی؟ الان نه پاک میکنم. نه پاک نمیکنم، من تابلو پاک نمیکنم. خوب، شما بفرمایید شما اتاق مطالعه داری؟ من اتاق مطالعه ندارم. خوب، شما کجا مطالعه میکنی؟ من در اتاق مطالعه میکنم. خوب، شام نخوردی شما؟ الان نخوردم. شما بفرمایید شام چه پخته در خانه؟ شام سبزی پخته، مادرم سبزی پخته. بله، مادرم سبزی پخته. خوب، تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستید؟ وعلیکم السلام. بلی من خوبم. خانواده شما خوب هستند؟ بلی آنها خوبند. این شما بله. خوب، شما بفرمایید شما شام نخوردید؟ نه من شام نخوردم. شام کی میپزد؟ مادرم غذا میپزد. مادرم شام دارد. مادر شما الان چی پخته؟ مادرم الان عدس پخت. احسن. شما بفرمایید شما اتاق مطالعه داری؟ بلی من اتاق مطالعه دارم. شما هر روز در اتاق مطالعه میخوابی؟ نه من هر روز در اتاق مطالعه مطالعه میکنم. مطالعه میکنم. شما نقاشی دوست داری؟ بلی. شما نقاشی دوست داری؟ نقاشی کشیدن دوست داری شما؟ بلی من نقاشی دوست دارم. میکشی؟ شما نقاشی میکشی؟ بلی من نقاشی میکشم. نقاشی کشیدن. خب شما روی چی نقاشی میکشی؟ بله. شما روی چی نقاشی میکشی؟ روی تابلو یا روی مقوا؟ من روی مقوا نقاشی میکشم. بله. شما روی تابلو نقاشی میکشی یا روی مقوا؟ بگو من روی مقوا نقاشی میکشم. بله. خب شما بفرمایید در آشپزخانه شما چه چیز وجود دارد؟ آشپزخانه من اجاق گاز،
یا آشپز خانے من بلے بلے بفرمائیں. آشپز خانے من اجاق گاز، قابلومه، کتری وغیرہ وجود دارد. شما بفرمائیں شما لباس های کثیف را کجا میگذاری؟ من لباس های کثیف را در لباس شویی میگذارم. پس لباس های کثیف را کجا میشویی؟ در لباس شویی میشویم. با لباس شویی نه در لباس شویی، در لباس شویی میگذارم، در لباس شویی میگذارم. در لباس شویی میگذارم. متوجہ ہستی در بلے در لباس شویی میگذارم، با لباس شویی میشویم، با لباس شویی میشویم. متوجہ ہستی ہمیں شما؟ بلے نکاح کو بلے آقا. در و با در لباس های کثیف در لباس شویی میگذارم، با لباس شویی میشویم. میگذارم کے لیے در استعمال ہوتا ہے، مشین سے دھونے کو با استعمال ہوتا ہے. متوجہ ہستی؟ بلے میں واشنگ مشین سے دھوتی ہوں. خوب شما کجا لباس میشویی؟ در حمام یا در حیاط؟ من در حمام لباس میشویم. خیلی خوب. فاطمه زهرا جعفری هستن؟ بله. سلام سلام خوب علیکم. هستی شما؟ و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. خوبی شما؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله خوب هستند. این آنها همه خوبند؟ روز این همه روزها شما کجا بودی؟ این همه روزها شما کجا بودی؟ این سب دن آپ کہاں تھی اتنے دن سے؟ ہستی؟ لنگرافت خوب هستی فاطمه؟ صدای من میرسه؟ مشغول است. خوب صدا فاطمه شما خوب هستی؟ سلام. خوب نیستن. سامرا سلام شما خوب هستی؟ سلام بله من خوبم. شما خانواده خوبی؟ شما خوب؟ بله منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله خوبم خدا را شکر. شما بفرمایید شما در اتاق مطالعه چه کار میکنید؟ من در اتاق مطالعه درس میخوانم. شما نامه مینویسی یا تکلیف مینویسی؟ بله شما نامه مینویسی یا تکلیف؟ شما تکلیف و نامه. شما نامه مینویسی یا تکلیف؟ بله یعنی شما نامه مینویسی یا تکلیف؟ بگو من تکلیف مینه. هم نامه مینویسم و هم تکلیف. ہم نامے بھی نویسم و ہم تکلیف. خط بھی لکھتی ہوں، ہوم ورک بھی لکھتی ہوں. یا ایک کہیے نام شما نامے بھی نویسی یا تکلیف؟ من تکلیف بھی نویسم. من تکلیف بھی نویسم. شما نامے بھی نویسی یا تکلیف؟ من هم نامه می نویسم و هم تکلیف. من تکلیف مینویسم. خیلی خوب. شما هر روز تکلیف می نویسی؟ بله هر روز تکلیف مینویسم. کجاست؟ اون تکلیفی که شما نوشتید کجاست؟ بله آن تکلیفی که شما نوشتی کجاست؟ در اتاق مطالعه میگذارم. بله نه در اتاق نگذار چنتا میشه. آن تکلیف که شما نوشتید کجاست؟ وہ تکلیف جو آپ نے لکھی ہے، وہ ہوم ورک جو آپ نے لکھا ہے وہ کہاں ہے؟ بلے در اتاق نہ گزاری چنتا میشے. چنتا میشے یعنی کمرے میں مت رکھی، کہیں ہو جائے گی. وہ بھیج دیجئے اسے گروپ میں کر لے. در کیف میگذارم. بلے ان تکلیفی کے نوشتی برائے این نیست که شما در کیف بگذاری،
این تو گروه میگذاری. تو گروه میگذاری. گروه یعنی کھو نہیں کھوئے گی نہیں. بله گروپ بله تو گروه بگذاری. گروہ بله تو گروه بگذارید. این تکلیفی که شما نوشتید تو گروه بگذارید. بله که این بچه ها دیگه این هم استفاده کنند. اینها هم استفاده کنند یعنی سب اس سے استفادہ حاصل کریں. بله اینها هم استفاده کنند. خب انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. خب خانم معصوم ثمانی سلام. وعلیکم السلام. خوب هستید خانم؟ بله من خوبم. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوبند. خوش میگذره؟ زندگی خوش میگذرد. بله شما بفرمایید شما تکلیف می نویسی یا نامه؟ تکلیف می رویست. من تکلیف می نویسم. اون تکلیفی که شما نوشتید کجاست؟ اگر ایک ہی روم ہے تو اس میں یہ سب ہے. نہ وہ آپ نے کہا میں ہوم ورک لکھتی ہوں. مطلب وہ ہوم ورک جو آپ نے لکھا ہے وہ کہاں ہے؟ وہ ہوم ورک لکھا ہوا میں نے تو نہیں دیکھا. کہاں لکھا ہے؟ کہاں ہے؟ اگر ہم گجراتی میں لکھتے کیسے بھیجیں؟ شما گجراتی هستی؟ کوئی اشکالی ندارد. خب هندی بنویسید که من هم بفهمم. هندی بنویسید. بله آپ نے امتحان میں کیا ہے وہ گجراتی میں لکھ دیا. میں اسے چیک کرنے کے لیے ایک کو بلانا پڑے گا گجراتی کو. اگر میں خب بفرمایید شما شام نخوردی؟ بله من شام خوردم. چرا بله؟ شام نخوردی؟ نه چرا من شام خوردم. شام چه خوردید شما؟ من شام ساندویچ اور چای خوردم. شما غذا نمیپزی؟ جی آقا شما غذا نمیپزی؟ بله غذا میپزم. چرا؟ شما غذا نمیپزید؟ چرا شما دیگه غذا میپزم. نباید به شما بگیم پزی. به شما بگیم شما غذا نمیپزید. بله چرا من غذا میپزم. چرا من غذا یعنی شما هر روز غذا میپزید؟ بله آقا هر روز غذا میپزم. شما عروس نداری شما؟ کیا آقا؟ شما عروس نداری؟ عروس کی متوجه شد؟ عروس بہو. شما عروس نداری؟ دارم من عروس دارم. یعنی پسر شما کی ازدواج کرده؟ آپ کے لڑکے نے کب کی شادی؟ مطلب کون سی سال ایسے؟ ہاں کتنے سال ہو گئے؟ 6 سال ہو گئے. 6 سال قبل پسر شما ازدواج کرده. شما عروس هم داری. باز هم شما غذا میپزی. شما خانم خیلی خوب هستی. انسان خیلی خوبی هستی. یا عروس با شما زندگی نمی کند؟ یعنی بہو آپ کے ساتھ نہیں رہتی ہیں؟ ساتھ میں ہی آگا. پس چرا بهش بگو. بهشون بگو. بهش بگو. یعنی ان سے کہیے بهش بگوید. آپ ان سے کہیے بهش بگو برای من غذا بپزد. بگو برای من غذا بپز. بله بپزید. ان سے کہیے میرے لیے کھانا پکایا کریں. وہ بھی پکاتی آگا. پس چرا شما میفرمایید. شما الان فرمودید من هر روز غذا میپزم. مطلب دونوں مل کے پکاتے نا. بگو من ما با هم غذا میپزیم. عروس شما داماد هم داری؟ جی آگا کیا؟ عروس کے داری شما. داماد هم داری؟ عروس یعنی بہو. داماد یعنی داماد. دختر شما هم ازدواج کرده؟ بله. داماد هم داری شما؟ جی آگا. بگو بله من داماد خوش به حال شما. بله من داماد. چند تا داماد داری شما؟ دو داماد داری. ببین چقدر خیلی خوش به حال شما. انشاءالله. انشاءالله یہ زندگی. بله بفرمایید.
ابھی انکوائری ایک ہی دن نہ باہر سے سکھا رہا ہوں بھائی. حسن فاطمه سلام شما خوب هستید؟ خوبن ممنون آقا. خانواده شما خوب هستند؟ خوب هستم. خانواده خوب هستم. بله شما بفرمایید شما روزنامه میخوانی یا کتاب؟ کتاب میخوانم. من کتاب میخوانم. خیلی خوب. شما روزنامه نمیخوانی؟ نه روزنامه نمیخوانم. نمیخوانم. بخوانید دیگه. یا بگو من روزنامه نمیخوانم، من اخبار نگاه میکنم. یا مشاهده میکنم. اخبار یعنی نیوز چینل، نیوز اخبار نگاه میکنم. بله. خب شما شام نخوردی؟ بله آقا شام خوردم. این چی بله؟ شما شام نخوردی؟ بگو چرا؟ نگیٹیو کوشچن نہیں سمجھ میں آیا؟ شام کھانا کھایا کہ نہیں؟ نہ شام نہ نگیٹیو سوال کا یاد ہے آپ کو؟ اگر ہم کہتے ہیں شما شام خوردی تو کہیں بلے شام نہ خوردی وی چرا شام می خوردم. نه خوردم چرا می خوردم. خوب سبیکه شما خوب هستی؟ سلام. سلام. بله من خوبم ممنون. خانواده شما خوبی؟ هستند؟ بله من هم خوب هستم ممنون. آنها خوب هستند. شما روزنامه میخوانی یا کتاب؟ من کتاب میخوانم. شما تکلیف مینویسی؟ نه من تکلیف ننویسم. خوب شما بفرمایید شما کجا مطالعه میکنی؟ من در اتاق مطالعه میکنم. در اتاق خواب چه کار میکنی؟ در اتاق خواب میخوابم. بله در حمام هم میخوابی؟ متوجه شدی چی گفتم؟ هلو صدام میرسه؟ بله میرسه. بله شما متوجه شدی چی گفتم؟ بله متوجه میشم. خب شما در حمام میخوابی؟ نه در اتاق خواب میخوابم. خانه شما حیاط دارد؟ بله حیاط دارد. حیاط خانه شما باغچه دارد یا درخت؟ نه باغچه دارد نه درخت دارد. بله حیاط خانه من نه باغچه دارد نه درخت. چه دارد؟ صندلی دارد. بله صندلی دارد یا نیمکت؟ نه صندلی دارد. نیمکت متوجه هستی نیمکت یعنی؟ بله بنچ. کتاب فارسی اول درس اول نیمکت یعنی بنچ. خیلی خوب. شام نخوردی شما؟ چرا من شام خوردم. شام چی خوردید؟ من سبزی خوردم. خیلی خوب. خانم المین کلوانی سلام شما خوب هستید؟ هستند؟ صدای من میرسه؟ المین کلوانی. سلام علیکم آقا. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ الحمدلله من خوبم. شما خوبی؟ بله شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشالله وقت خوبی داشته باشید. ممنون. شما بفرمایید شما کتاب ها را کجا میگذاری؟ من کتاب در کیف میگذارم. در کیف میگذارم. در قفسه میگذارم. قفسه متوجه هستی؟ قفسه؟ بله. قفسه کتاب. بله من کتاب اتاق مطالعه شما چند قفسه کتاب دارد؟ اتاق مطالعه شما چند قفسه کتاب دارد؟ اتاق مطالعه من دو قفسه دارد. دو قفسه کتاب دارد. شما درس خواندن دوست داری؟ بله درس خواندن خیلی دوست دارم. من درس خواندم خیلی دوست دارم. انشالله موفق باشید. این وقت خوبی داشته باشید. ممنون آقا. خوب سلامت باشید. خوب خانم باقر زیشان زهرا زیشان خوب هستی شما؟
سلام آقا، خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. از مشهد چه خبر؟ از مشهد چه خبر؟ هیچ خبر ندارم آقا. الان در مشهد برف نمیبارد؟ نه. بله شما حرم رفتید؟ من حرم میرم. شما هر روز حرم میری یا بعضی روزها؟ نه، شما هر بعضی روزها. از آقای باقر بگو، از بعضی روزها از آقای باقر بگو هر روز ببره. آقای باقر شما دور هستی از حرم؟ از حرم دور هستی شما؟ چی؟ از حرم دور هستی؟ نه، نزدیک از آقا. پس چرا بعضی روزها میری؟ هر روز برو. شما ببین یه جای خیلی خوبی هستی. نگو من بعضی روزها حرم میرم. بچه کوچولویه. این بچه کوچولو دارم مصیبه. بچه دوم به دنیا اومد؟ آره. من فکر میکردم یک خبر داشتم فقط یه دونه. 2 ماه شده، الان 2 ماه شده. بابا خوش به حال شما، مبارکتون باشه انشالله. انشالله وقت خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید. ممنون. آقای باقر که هر روز میره؟ بله. ازش بگو، بهش بگو که هر روز که حرم رفتی برای همه ما دعا کنه و سلام همه ما را به امام رضا برسونه. باش. انشاءاللہ موفق باشید. خوب ببین کسی چیز کے بارے میں آپ سب لوگ سن رہے ہیں؟ بله آقا. جب کسی چیز کے بارے میں خبر لینی ہوتی کیا کہتے ہیں؟ از پدر شما چه خبر؟ از شهر شما چه خبر؟ از مشهد چه خبر؟ از فلان چه خبر؟ تو از استعمال ہوتا ہے. مثلا از ایران چه خبر؟ از ہند چه خبر؟ از فلان چه خبر؟ از استعمال ہوتا ہے. جیسے میں نے ابھی ان سے کہا از مشهد چه خبر، یعنی مشهد میں کیا خبر ہے؟ بله الان هوا سرد است در مشهد. بله خیلی سرد باشین این وقت. انشاءاللہ وقت خوبی داشتید. برای همه ما دعا بفرمایید. خوب درس بخوانیم. نگاه کنید درس سوم. امروز ما درس سوم میخوانیم. درس سوم اسمش چیه؟ اس درس کا نام کیا ہے؟ در این درس سوم می‌آموزیم. اس درس کا نام در این درس انسان اور رشتہ دار یعنی خانواده اور رشتہ دار. خانواده گھر والے. خانواده یعنی گھر والے. بستگار یعنی رشتہ دار تعلقاتی. بستگار. الان آقای الان متوجه شدی من چرا با خانم معصوم سمانی اینطوری صحبت میکردم؟ آقای متحیر بله آپ کہہ رہے تھے ساری ڈیٹیل آج دے لیں گے. کس لیے؟ وہ اسی لیے کہ آج کا درس ہمارا بستگان خانوادے کے بارے میں ہے. شوخی کردم. میتونم شوخی کردی. منم شوخی میکنم. منم میتونم. نه بله میتونم من شوخی کنم. بله آقای متحیر شما بفرمایید. من میتونم. بله چه آقا؟ من هم میتونم شوخی کنم. بله بله یعنی میں بھی کر سکتا ہوں مزاح؟ اجازت بالکل. بله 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 من میتونم شوخی کنم. نگاه کنید. بله زود بنویسید. بله آقا. نگاه کنید. آقا بله بفرمایید. بولا تو تکلیف ہوئی. دل نہیں دکھانا. این چه خبره؟ این شوخی را شما جدی گرفتی؟ نہیں ابھی یعنی مذاق کو آپ نے سیریس سمجھ لیا؟
اب آپ نے مطلب اس بات مطلب آپ تھوڑا ہمیں عجب لگا کہ دختر پسر دختر پسر مرد زن نوجوان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضرت ہستی آقا کلاس میں میں بھی ہوں, آپ نے مجھ سے بات کی تھی. سلام. خوب هستی شما بعد از ظهر کجا بودی؟ آقا من بعد از ظهر ایکچولی مادر بزرگم بیمار هست. خدا بهش شفا بده. من و مادر بزرگم کجا رفته بودی؟ رفتی پیش دکتر؟ رفته پیش دکتر. بله آقا. خدا بهشون شفا بده. آقای محمد باقر زیشان، خانم زهرا زیشان برای مادر بزرگشون در حرم که رفتی دعا کن. شما خوب؟ بله. شام نخوردی شما؟ نه آقا من شام نخوردم, انشاءالله که بعد از کلاس میخورم. انشاءالله بخورید. وقت خوبی داشته باشید. شما بفرمایید شما کجا غذا میخوری؟ من در سالن پذیرایی غذا میخورم. شما خانه شما چند طبقه است؟ خانه من 2 طبقه است. شما در طبقه چندم زندگی میکنی؟ من در طبقه اول زندگی میکنم. اتاق مطالعه شما در طبقه چندم است؟ اتاق مطالعه من در طبقه دوم است. شما هر روز آنجا مطالعه میکنی؟ چه فرمودی آقا؟ شما هر روز آنجا مطالعه میکنی؟ بله آقا من هر روز آنجا مطالعه میکنم. انشاءالله وقت خوبی و شب خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید. خداوند امروز بهترین و خوبترین روز زندگی شما باشید. انشاءالله. ممنون. سلامت باشید. مرد یعنی مرد. خوب. زن آقا یعنی آنا خوب هستن. شهزادی مرضیه چه خبر؟ بریر چه خبر؟ برار هم خوب هستن. شهزادی مرضیه هم خوب هستند و مادر و پدر و خواهر و برادر همین خوب هستند. نوجوان یعنی ٹینیجر. اس کو کیا بولیں گے اپنی زبان میں؟ لڑکپن. نوجوانی یعنی لڑکپن. نوجوان یعنی کیا لکھیں؟ ٹینیجر ہی لکھیں. بھلے بھلے یار. ٹینیجر. جوان یعنی ینگ. نا ینگ نوجوان کو جوان کو ینگ. جوان کو جوانی اپنی زبان میں اور انگلش میں ینگ. درست نوشتم؟ بله. دیکھو ٹینیجر نوجوان کو اردو میں نوجوان بھی کہتے ہیں. نوجوان ہی کہتے ہیں اردو میں. نوجوان جوان. نوشتی؟ بله. ہاں غلام. بله. میان سال. چی نوشتم؟ میان سال. درمیانی عمر. ادھیر. نوشتی میان سال. میان سال کیا لکھوں؟ ادھیان لکھوں؟ لکھ دیا. بولے میان سال. نہ جوان نہ بوڑھا. درمیانی. مڈل ایج. وہ اسے ایجڈ کہتے ہیں. اور بوڑھے کو کیا کہیں گے پھر؟
पीर यानी बूढ़ा, अधेड़ लिख लीजिए, आपकी जबान में पता नहीं क्या कहते होंगे, न बूढ़ा न जवान, वही 40 से 50 के बीच का अधेड़ पीर। मुतवस्सितुम अडल्ट बोलेंगे ना जी, अडल्ट या ओल्ड और तो पीर को कहेंगे, पीर को कहेंगे, ओल्ड अडल्ट पीर को कहेंगे ना बूढ़ा। तो क्या ना मुताहिल सिंगल बैचलर आगा शुमा मुताहिल हस्ती मुताहिल मैरिड बने मुजर्रद यानी कुंवारा, मुताहिल यानी अनमैरिड मैरिड शादीशुदा। बने आगा शुमा मुताहिल हस्ती मान लीजिए मन बदलिए मुजर्रद मुताहिल ना। इन सवालाती बाज़ सवाल है जवाब न दारन बले चला सवाल आगा शुमा मुताहिल तेरा सवाल बोले हम लोग दुआ करेंगे पॉइंट हो जाए। बोले दुआ कर दिया ना कर दे ना मान लीजिए ना ईरानी हमीगन शुमा कसी के मुजर्रद बाशे नमीगन शुमा मुजर्रद हस्ती देश मीगन के बदबख्ती शुमा बदबख्त हस्ती। बले नसीब फूटे मादर बुजुर्ग आगा ये क्या लफ्ज लिखा था अभी आपने? भले ये अभी जो आपने रेज किया है क्या लफ्ज किया है? बदबख्त। हाँ बदबख्त। मुजर्रद हस्ती या मुईल, आप वहां किसी ऑफिस में जाएंगे, आपको कुछ काम पड़ा, मुजर्रद हस्ती या मुईल, मुजर्रद हस्ती बदबख्ती शुमा बदबख्त हस्ती। मादर बुजुर्ग इसका मतलब क्या है? बदबख्त का मतलब आगा बख्त नसीब को कहते हैं, बदबख्त बदनसीब। आप सवाल का जवाब ही दे दीजिए। पिदार मादार, पिदार मादार, ख्वाहर बरादर हमसर, बरादर शौहर हमसर शौहर, बरादर शौहर पिदारे बुजुर्ग, बुजुर्ग दादा नाना मादर बुजुर्ग मादर बुजुर्ग, पिदार पिदार मादर मादर ख्वाहर बरादर ब्रदर हमसर हमसर। देखिए मैं हिंदी में लिखवाने का मतलब ये नहीं है कि मैं आपको ये दिखाऊं मैं हिंदी में लिख सकता हूँ, ये इसलिए कि आप बाद में गलत बोल के कोई एक्सक्यूज ना लाना कि वो बस मैं पढ़ नहीं पाया था इसलिए मैं गलत तलफ्फुज किया। मैं तलफ्फुज गलत ना करना बोलचाल में। पिदारे बुजुर्ग, मादर बुजुर्ग, पिदार मादर, पदर मत कहिएगा, पिदार मादर ख्वाहर ब्रदर हमसर। मादर दादा नाना नाना दादी नानी बाबा बाप माँ बहन बहन भाई बाबा मामा अब बहन हमसर का क्या लिखें? शौहर बीवी हमसर लड़की से कहा जाए शुमा हमसरदारी तो इसका मतलब है हस्बैंड माना है, और अगर लड़के से पूछा जाए शुमा हमसरदारी तो हमसर के माना है लड़की वाइफ। हमसर के माना असल वर्ड है कुफू, जिसे कुफू और कहा पड़ा है, कुफू यानी भले कुफू बराबर को कहते हैं। तो ये क्या बोले इसको कुफू बराबर इक्वल लड़की को भी कह सकते हैं लड़के को भी। लड़की के लिए उसका शौहर हमसर है, लड़के के लिए उसकी बीवी हमसर है। भले
شما ہم سرداری بولے من سردارم. چرا من سردارم. بله خب با کنم. بھلے پاک بھلے آقا خب نگاہ بھی فرمائیں. بله شوہر یہ ورڈ شوہر سے مخصوص ہے. شوہر شوہر خانم خانم زن زن بولے نوے نوے پڑھنا 90 مت پڑھنا. نوے زن یعنی چی؟ بولے اللہ تعالیٰ. عروس نہ عروس داماد داماد مادر خانم مادر خانم. خانم کا لیے شور ہو رہا ہے. شوہر خانم زن زن نوے نوے عروس داماد مادر خانم مادر خانم. شوہر یعنی ہسبینڈ پروپینڈ ہسبینڈ. خانم وائف بیوی بیوی. زن بھائی وومین عورت. اب ظاہر سی بات ہے بیوی کو بھی زن کہہ دیتے ہیں. فلاں کی زن ہے یہ عورت. نوے نوے نواسی پوتا پوتی. نواسا نواسی پوتا ہندی پوتی. اور انگلش میں رائٹنگ بالکل ممی جیسی ہے. اب کسی دن ممی مت کہہ دینا. بھلے آقا نوے نواسا نواسی پوتا پوتی. ہندی میں اور ہے اور انگلش میں. میں جلدی میں لکھ رہا ہوں. یہ جلدی میں لکھ رہا ہوں. اتنی گندی نہیں ہے میری رائٹنگ. عروس مانا خیلی خوب ہے. بہو بہو داماد یعنی داماد داماد یہ جلدی میں لکھ رہا ہوں. اتنی انسلٹ بھی نہ کرو. مادر خانم لڑکے کی ساس ممی لڑکی لڑکے کی ساس. ترجمہ کریں. مادر خانم اور بیوی کی ممی. بیوی کی ممی لڑکے کی ساس ہوئی نا. بھلے آقا بلے آقا. بھلے مادر شوہر مادر شوہر لڑکی کی ساس. بات سنا. پدر خانم مادر خانم پدر خانم پدر شوہر مادر شوہر. یہ بچہ کس کا نام ہوتا ہے؟ مائک بند کر دیجیے. مادر شوہر پدر شوہر مادر شوہر. امو امے شوہر مادر شوہر امو امے خالے زادے. ہاں برادر زادے برادر زادے. خواہر زادے خواہر زادے برادر زادے خواہر زادے. دائی خالے دائی خالے. خالے دائی خالے. پدر خانوم پدر خانوم ادھر شوہر پدر شوہر
مادر شوہر مادر شوہر. اب ذرا میں کل سے انشاءاللہ کلاس 9 بجے انڈین ٹائم 9 بجے سے ہوگی. انڈین ٹائم 9 بجے، ایرانی ٹائم 7 بجے اور پاکستانی ٹائم شاید 7:30 وہی 8:30 بجے شاید. بلے ٹھیک ہے. نگاہ کنید الان ان من بلے بلے فلیبلغ الحاضر الغائب. رسول والا جملہ بھی کہہ دوں میں، جو حاضر ہے غائبین تک پہنچا دینا یہ خبر. بلے آگا. بلے. امو امے امو امے چچا امے پپھی برادر زادے برادر بھتیجے خواہر بھتیجے خواہر زادے بھانجے دائی دائی خالے خالے ماموں خالہ پدر خانوم بلے. لڑکے کے سسر لڑکے کے سسر سسور لڑکے کے سسور فادر ان لا. پدر شوہر لڑکی کے سسور لڑکی کے سسور یعنی فادر ان لا. مادر شوہر لڑکی کی ساس لڑکی کی ساس. امو چچا امے پھوپھی پھوپھی برادر زادے بھانجا بھانجی بھتیجا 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 بھتیجی بھتیجا. برادر یعنی بھائی برادر زادے بھائی کی اولاد بھتیجا بھتیجی. خواہر زادے بہن کے بچے بھانجا بھانجی بھانجا بھانجی بھانجی بھانجا بھانجی. دائی یہ ماموں ماموں. خالے یعنی خالہ. نوشتی بلے نوشتہ. بلے آگا. بلے بلے پہ فرمائی. آگا یہ جو آپ نے لکھا چچا تو چچی کو کیا کہیں گے؟ ہمسر امو ہمسر امو کہیں گے. پھر اس کے بعد رشتے ایسے جڑیں گے. دیکھیے ہمسر اسے کہیں گے بھابھی کو کہیں گے ہمسر برادر، بہنوئی کو کہیں گے ہمسر خواہر، چچی کو کہیں گے ہمسر امو. یعنی ہمسر لگا کے چلے جائیں گے. ہمسر یا رشتہ جوڑتے چلے جائیں گے. ہمسر دائی ہمسر دائی ہمسر خالے. ہمسر دائی یعنی مامی، ہمسر خالے یعنی خالو. چاہے ہمسر خالے کہہ لیجیے چاہے شوہر خالے شوہر خالے. ہمسر دائی امو یعنی زد امو یا کہہ لیجیے ہمسر امو. اور امی پھوپھی پھوپھا کو امے پھوپھا کو کیا کہیں گے شوہر امے. شوہر یہ راز کر لیجیے. باقی تو سب صحیح راز ہے. اور کوئی رشتہ آپ کے ذہن میں؟ خالے خالہ ماسی امی کی بہن گجراتی ماسی کہتے ہیں جی. کمک می کنات کمک کمک مدد کرنا مدد کرتا ہے. ورب ہے فعل ہے. مدد کرتا ہے یا کرتی ہے مدد کرتا ہے یا کرتی ہے یا کرے گا. مطالعہ بھی کنات یہ تو آپ کو نیا ورڈ ہے نہیں. مطالعہ بھی کنات اسٹڈی کرتا ہے سیلف اسٹڈی مطالعہ کرتا ہے مطالعہ کرتا ہے مطالعہ کرتا ہے. ازدواج ازدواج بھی کنات شادی کرتا ہے. نہیں یہاں پہ کرے گا کہیے کرے گا. کرے گا. زندگی بھی کنات رہتا ہے یا رہتی ہے. زندگی رہتی ہے بھی کنات لیونگ
رہتا ہے زندگی رہتا ہے یا رہتی ہے؟ لیونگ لیونگ بولتے ہیں جی. جارو مین کنار زلد بھی آتا ہے, جارو زلد بھی آتا ہے, جارو کردن بھی آتا ہے, دونوں آتے ہیں. جارو می کنار یا جارو می زلد ایک ہی بات ہے. جھاڑو لگانا. بھلے جھاڑو لگاتا ہے لگانا. نہیں, لڑکا جھاڑو لگاتا ہے, لڑکی جھاڑو پھیرتی ہے. تمیز بھی کنار نہیں آغا. صفائی کرتے. تمیز بھی کنار صفائی کرتا ہے, صاف کرتا ہے, صفائی کرتا ہے, صفائی کرتا ہے. پاک کنار بلے پاکن. Alan hawa ceto artinya hawa alan jadi garmas. Alan jadi art mi kunam. Ham kelas. Ham kelas yani classmate. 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 Ham kelas. Ham kelas. Ham kelas yani classmate. Hamta ہم روم ایک روم کے روم میٹ یعنی ایک روم میں رہنے, روم میٹ. ہم کلاس والے روم پارٹنر. روم کلاس میٹ, کلاس ساتھی, کلاس ساتھی. بسیار بہت زیادہ. بسیار بہت زیادہ. بسیار بہت زیادہ. خیلی ایک ہی بات ہے, خیلی زیادہ. خیلی زیادہ. دوست داران دوست رکھنا. لائک لائک دوست داران پسند کرنا. پسند کرتا ہے, پسند کرتی ہے. پاک کو نوشتی بلے آگے. کیا چھوٹا جی, کچھ چھوٹا کیا زیادہ تر یوز ہو سکتا ہے نا جی. بسیار زیادہ تر یا یہ بہت زیادہ, دونوں میں مائنر ڈفرنس ہوگا. نہیں بس ایسے بسیار خیلی خوب, بسیار خوب ایک ہی بات ہے. بہت زیادہ, بہت بہت بہت. بھلے نگاہ کنی اسپردہ انشاءاللہ 7-9 درس سوم. نگاہ کنی دارین درس میاموزیم, اس درس میں ہم سیکھیں گے. دارین درس, اس درس میں میاموزیم ہم سیکھیں گے. واجہہ, واجہہ کیا سیکھیں گے؟ یہ والے ورڈز. واجہ یعنی ورڈ, واجہہ ورڈز. واجہہ یعنی ورڈز. انسان, دختر یعنی لڑکی, پسار, مرد, زن. ادھر یہ تو ہم نے لکھ لیا نا. انسان یعنی انسان. نقطہ میں ہم پڑھیں گے ضمیر ہے گسستے و پیوستے, جو کہ آپ کے لیے بالکل نئی نہیں ہے. ضمیر متصل اور ضمیر منفصل. اور پڑھیں گے بے گوئیم ناگوئیم, جملے جو صحیح ہیں جو کہنے چاہیے اور کچھ غلط ہیں جو نہیں کہنے چاہیے. متن جو ہوگا وہ دوستم سعید کے نام سے ہوگا. تو ضمیر گسستے پیوستے تو میں آپ کو پہلے بتا, کتاب من, کتابم, کتاب او, کتابش, کتابن. بلی انسان. نگاہ کنید. بلے دختر, پسر, مرد, زن, نوجوان, جوان, میان سال, پیر. مت بوڑھا. کمک می کنات, مدد کرتا ہے. مطالعہ می کنات. مجرد میں بھی نو انٹری. مجرد والے. خوب ازدواج می کنات, ازدواج می کنات. بلی متاہل, متاہل.
خوب زندگی میکناد لیونگ. دیکھیے سرکل اس کی زندگی کا، صبح اٹھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، کھانا کا ناشتہ کرتا ہے، جاب پہ جاتا ہے، مارکیٹ جاتا ہے، واپس آ کے سوتا ہے. یہ زندگی میکناد. جارو میکناد شمارے ایک جارو میکناد، جارو میزانات دونوں بول سکتے ہیں. تمیز میکناد صفائی کر رہی ہیں. مادر یعنی ماں، فرزند یعنی اولاد، نوزاد یعنی نیو بورن بیبی، نوزاد یعنی نیو بورن بیبی. طفل یعنی بچہ، کودک کو بھی بچہ ہی کہتے ہیں. پسار لڑکا، خانم لیڈی، عورت لیڈی. لیڈی جیسے آپ لیڈی بولتے ہیں پہلے، مسز شوہر یعنی شوہر، مس یا مسز. خانوادے فیملی دیکھ لو، یہ دونوں اور یہ دونوں، ان دونوں کی شادی ہوئی، یہ دونوں میاں بیوی، ان دونوں کی شادی ہوئی، یہ دونوں، ان کی ایک لڑکی ہے اور ان کا ایک لڑکا ہے، دونوں کی شادی ہو گئی. اب یہ دونوں کا، یہ لڑکا ہے، یہ عروس ہے ان دونوں کی، اور یہ ان دونوں کا داماد ہے. اور یہ دونوں آپس میں دیکھنے میں یہاں پر برابر کا نشان لگ رہا ہے شاید آپ کو ایسے، لیکن یہاں ایسے بھی ہو جاتا ہے. بھلے ہم سر و شوہر نگاہ بھی فرمائے انشاءاللہ کہ انطوری نشه هیچ کس اینطوری نشه انشاءاللہ، هیچ وقت با هیچ کس اینطوری نشه انشاءاللہ خدا کنه. ببین همسرو الان اب ان دونوں کی شادی ہوئی، بھلے دیکھیے شجرہ چلتا چلا جا رہا ہے، مادر پدر. اب یہ ان دونوں کے، یہ آپس میں ایک لڑکی ہوئی ایک لڑکا، تو یہ دونوں کون ہے؟ فرزند. فرق یہ ہے کہ یہ فرزند پسر ہے، یہ فرزند دختر ہے. اب یہ آپس میں ان کا کیا رشتہ ہے؟ یہ برادر ہے، یہ اس کی خواہر، یہ اس کے پدر ہے، یہ اس کی مادر ہے. یہ پدر بزرگ و مادر بزرگ ہیں، یہ پدر بزرگ و مادر بزرگ ہے. اب یہ رشتہ نیچے سے اوپر کو، یہ رشتہ نیچے سے اوپر کو گنایا ہے. اوپر سے نیچے کو گنائے تو یہ ان کی بہو یعنی عروس، یہ ان کا داماد. اور یہ کون ہوئے؟ یہ نوے. ان دونوں کے کون ہوئے؟ نوے. سمجھ میں آ گیا رشتہ؟ نہیں بھلے آگا رشتہ سمجھ میں بھلے آگا. الان نگاہ کنید. خیلی راحت بود، بس توجہ کی ضرورت ہے. اب یہ دیکھیے دونوں کون ہوئے؟ دونوں کے نوے. یہ پدر بزرگ، مادر بزرگ، پدر بزرگ، مادر، ان دونوں کے یہ نانا نانی، دادا دادی. اب یہ کون ہے دونوں اس کے؟ یہ پدر ہے، یہ مادر ہے. اور ان دونوں کا آپس میں کیا رشتہ ہے؟ یہ شوہر خانم. خانم کہہ لو یا زن کہہ لو، ایک ہی بات ہے. نگاہ بھی فرمائی. بقیہ انشاءاللہ فردہ میخوانیم. نگاہ کنید. پدر بزرگ و مادر بزرگم پیر هستند، آنها در ده زندگی میکنند. بھلے متوجہ ہستی. پدر کل کو آپ پڑھ کے آئیں گے، آپ لوگوں سے پڑھوایا جائے گا، جو جتنا اچھا پڑھے گا اسے انعام دیا جائے گا. اگر بیچ میں گام لکھتا ہے اس کی معنی کیا ہوتے ہیں؟ جی یہ پہلی والی لائن جو مادر بزرگ کے بعد لکھا ہے غاف میم، اس کے معنی کیا؟ مادر بزرگ کہہ تو دیا، مادر بزرگ ہے یہ. میم آگے جا کے ابھی پڑھیں گے. آپ کا کیا نام ہے؟ کس نے پوچھا ہے کوشچن؟ ضیاء رضوی. ارے اگر یہ جو فرسٹ میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ پہلی کتاب میں مسلسل آتی تو پتا ہوتا ہے میم ضمیر متصل ہے. مادر بزرگ من کی ضمیر متصل ہے میم. مادر بزرگہ میری دادی، معنی وہی ہے، ضمیر متصل ہے. اور اس درس میں اتفاق سے بتائیں گے، اس درس میں غائب مت ہوئیے گا بس. اب ٹھیک ہے، تو آپ کو ضمیر متصل اور منفصل کے بارے میں بتائیں گے. پدر بزرگ و مادر بزرگہ، میرے دادا دادی بوڑھے ہیں. آنا در دہ زندگی میں کنن، وہ گاؤں میں رہتے ہیں. کل کو سب لوگ اچھے سے پریکٹس کر کے آئیے گا. جو سب سے زیادہ اچھا پڑھیں گے ان کو انعام ملے گا. کمال ہے، بڑے ہوشیار. کسی نے انعام نہیں پوچھا کیا ملے گا. ہم پوچھنے والے سے بڑا انعام کیا ہوگا؟ شاباشی دی جائے گی. جی نہیں، ان کو ایک احسنت گفٹ کیا جائے گا. احسنت، خیلی خوب.
خدا نہیں استاد کا احسان بہت قیمتی. نگاہ میں فرمائیں. بلکہ آپ کا احسان بہت ہی زیادہ پریشیس ہے. بھلے ہر گفٹ کی قیمت نہیں دیکھی جاتی، دل دیکھا جاتا ہے. موقعیت اور دل دیکھا جاتا ہے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد وعجل فرجہ.